Yo easy crew, how you doing؟ خوش اومدین به یه ویدیو دیگه. امروز میخوایم با هوشنگ مهندس پی سی نصب کنیم و یه سری آنباکسینگ کنیم وسیله های پی سی رو. خب اول از همه از مادربرد شروع کنیم که متفاوت همونا گرفتیم. کلا ما برای جمع کردن این پی سی تقریبا یه هفته شد تقریبا که زمان برد. اول سه شنبه رفتم که کلا وسیله رو جمع کنم. نمیدونم این ویدیو رو چه روزی پخش کنم، ولی امروز دوشنبه 15 نوامبر اینا رو اول جمع کردیم. همه رو گفت قرار شد که خودشون جمع کنن، خودشون اسمبل و همین آماده سازی و منتاجش رو انجام بدن، ولی بعد نظرم عوض شد. فرداش رفتیم گفتیم کنسل کنین اونو، خودم میخوام انجام بدم و اینا رو گرفتیم از چهارشنبه، ولی مادربرد نداشتن. من مادربرد رو از آمازون سفارش دادم، جمعه برامون رسید. بعدم هی منتظر بودم، میخواستم اینا رو وا کنم اینا، ولی خواستم حتما براتون ویدیو بگیرم. صبر کردیم تا امروز که وقت داشته باشم ویدیو بگیرم. خب برو بریم اول مثل آنباکس. مادربرد Z590 آروس پرو AX. یه سری دفترچه نام توش داره. این مهم نی ولی این مهمه. این دقیقا تنها کتابی که بین این دفترچه هایی که تو همه وسیله ها هم مهمتر از همه است، اینو شما یادتون باشه. واسه مادربرد خیلی مهمه، چون هر مادربردی فرق میکنه که کجا رمشو بذارین، کدوم ور رمشو بذارین، از کدوم استوریج شروع کنین گذاشتنش و اینا. هر کدوم ممکنه باعث بشه که یه قطعیتون کار نکنه. اینا یه بچه آروس هم داره که اگه دوست داریم هر جا میشه چسبون. این از مادربرد. حالا خودش هم باز کنیم. من میخوام تمام سعیمو بکنم که تو این بمونه که خط تو پشتش نیفته یا مشکل براش پیش نیاد وقتی میخوایم بقیه قطعات رو سوار کنیم. واو چقدر قشنگه، یه زیبا سنگین. از این چیزاش هم بگیرم براتون. USB 3 و 2 داره و USB هاش قرمزه با لنش. اینا شمرن، USB شمرم داره. ASMR هم بگیریم از این چسبا. با چسب اینجاش رو حفظایی هم میده. پاره شد. این چه جوری هم میده میاد. این بغل رو باید بکشیم. خب اون از چسباش بود. این هم از مادربرد. حالا بعد از مادربرد میریم سراغ CPU اینتل کور i9 نسل 11 10900K. این CPU مغز کامپیوترمونه با کلی پین حساس پشتش، نوشته های روشم اینا قابل خوندنه. اون 11900K فکر کنم قبلش 10900 گفتم اشتباهی، نه نسل 11900K. اینم میذاریم اینجا با همین بستش که
از بین نره، ضربه‌ای نبینه اون پینای پشتش چون خیلی حساسه. بعد مغز کامپیوتر و مادربرد بریم سراغ کارت گرافیک RTX 3080. ولی اینو باز بود، یعنی اصلا به خاطر اینکه توی فروشگاه با هم میدیدیم که اوکی همه چی. این وضعیتی که الان دارن کارت گرافیک ها و فروششون همه کم بوده و اینا. یه نامه داریم از گیگابایت، نامه گذاشتم برامون، اینم باز مهمی، فقط یه دونه وارنتی سال است و پشتش یه چیزای دیگه ایه مهم نی، اینا رو میندازیم اون. خب حالا میرسیم به خودش. زیرش هم چیزیه؟ نه خالیه. کارت گرافیک RTX 3080 بازش کنیم. بو چین از توش میاد بیرون، این هوای چین توشه. واو چیزای کوچیکترمون استوریج SSD 980 سامسونگ، 1 ترابایت اون، رمام هم 3600 مگاهرتزیه. بازش کنیم. اینا هم یه دفترچه بود، دفترچه توشون داره همشون دیگه، اینا به درد نمیخوره خیلی، فقط مادربرد مهمه. رما RGB این بالاش. خب اینم بذاریم کنار فعلا تا اینکه چون رو مادربرد باید کامل اینا اول ساز بشن. بعد بریم اینو یادم رفت SSD رو باز کنم. این چه جوریه؟ یکم SSD سخت باز میشه. خب SSD هم میبینیم یه قطعه بسیار بسیار کوچک، ولی از هارد و HD خیلی سرعتش بالاتر و خفن‌تره، هم تو بوت هم توی نوشتن و خوندن تمام اطلاعات داخل کامپیوتر. اینم همینجوری تو بستش میذاریم اونور که مشکلی براش پیش نیاد تا اینکه سوار بشه روی مادربرد. و بریم سراغ خنک کننده CPU. خنک کننده CPU اونم مارک دیپ کوله، گیمکس L240 V2. اینم RGBه، فقط که یکم مثل که سخت باز میشه، یکم مشکل داریم ما باز کردنش. اینو بعد بکشیم عقب. خب اینم خیلی پر از مخلفات و همه چیه. این بسته به مدل CPU تون هر کدوم از چیزها رو داره، مثلا نوشته اینتل، AMD. میبینین اینجا که ما به اینتلش کار داریم چون CPU من اینتله. و 2 فن داره، برچسبه که چسبیده بشه روی خود CPU، خود رادیاتور پشتش. اینو حالا فعلا میذاریم کنار چون جز آخرین مراحلی که بخوایم روی اون مادربرد بیاریم. خب الان میرسیم به
850 ولت یا واته؟ 850 واته فکر میکنم. یه گوشه ایشو پاره کنیم و کلش باز کنیم. این بیت فنیکس راستش خودم واقعا تا حالا اسمشو نشنیده بودم، حالا نمیدونم چون اولی پیسیه که جمع میکنم و خیلی تو این چیزا سررشته ندارم بوده، یا واقعا یه برندیه که خیلی اسمش در نیومده، اما وقتی میخریدم خیلی تعریفشو میکردم که میگفتم با اینکه اسمشو ما ندونیم برند خیلی خفن و خوبیه. همینطور که میبینیم مدل ویسپر هم هست، اسمش هم که اینجا هم نوشته اسمش مشخصه، اینجا هم نوشته که سایلنس پرفورمنس. صداش فوق العاده کمه. این پر کابله توش و من واقعا نمیخوام الان همش رو بریزم بیرون. کیف کابلاشه همینطور که میبینین بیت فنیکس پر کابل هر چیزی بسته برای کیبل منیجمنت. هر کدوم مثلا این بر برقشه، اون یکی بر مثلا وصل بشه به بر برق پی سی های، یکی وصل بشه به مادربرد و سی پی یو و کارت گرافیک ها، هر کدوم جدا جدا باید بهشون برق برسونیم. خب اینم برمیگردیم تو جنبش بزنیم کنار چون اینم تقریبا اولمون نی. حالا اینجا رو که کلی شروع کردیم میریم سراغ کیسمونم مارکش بی کوایت مدل پیور بیس 500 DX. ببینیم که چیه. اینم RGB داره، یعنی یه ستاپی جمع کردم میز RGBه، همه چی RGB میشه، کل خونه و اتاق RGB. اینم یکی از چیزایی بود که خیلی ذوق داشتم ببینمش، خیلی سخت بود جلو خودمو بگیرم تا حالا بازش نکنم. خب یه طرفش همینطور که میبینین کلیره، بالاشم کوایت با مگنیتی میچسبه برای گرد و خاک نشینه. اینم چراغ، این وسط چراغ داره، اینو کنترل میکنیم با این دکمه. USB-C، USB معمولی، میکروفون و هدفون، مثل هر کیس دیگه. یه کیس خیلی معمولی حساب میشه الان، مثل هم یه کیس دیگه. فقط این بالاش RGB داره و این دوتا خط هم فکر من گفت این بالا نور RGB میزنه تو. خب بچه ها ما یه دوربین رو عوض میکنیم، میره رو این تایم لپس میگیرم مرحله اسمبل کردن مادربرد و کیس و همه چی. خب الان یه آپدیت بهتون بدم. کارت گرافیک و مادربرد رو گذاشتیم سر جاش، فنا رو جابجا کردم اونطوری که میخواستم. حالا این قسمت رو گفتم براتون ویدیو بگیرم از کندن. مثل که نباید بیکنیم این بار چون کنده نمیشه. چرا اونم پاورمونه. تا الان 1 ساعت تقریبا داریم کار میکنیم تا ببینیم آخرش چند ساعت تموم میشه. خب بریم واسه اولین بار روشنش کنیم. خب الان ساعت 4 صبح، ما 10:30 شروع کردیم، یه بار روشن نشد، پاورش مشکل داشت، خاموش شد. It was at this moment that he knew he fucked up.
دوباره روشن شد. اگه اینجوری خاموش روشن شد که میسوزه. خب بچه ها، بعد تقریبا 6 ساعت 6 ساعت و نیم اینطورا کار کردن رو شب الان فردای روزی که ویدیو رو داشتیم میگرفتیم دیگه اون شب خوابیدیم چون 4:30 5 صبح طول کشید. حالا میریم که روشنش کنیم. یه سری مشکل البته داشت، مثل اینکه RGB CPU کولر کار نمی‌کرد و اینا. همه اینا رو حل کردم. بعد اولم روشن نشد، یه کابل یادم رفته بود وصل کنم، اونم وصل کردم اوکی شد. یه ASMR کوچیکی هم هست. ویندوزش هم کامل ریختم. خب یه کوچولو صدای روح افزا و لذت بخشم بشنویم. خب بچه ها، این بود ویدیو PC جمع کردم با هوشنگ مهندس. امیدوارم دوست داشته باشین این ویدیو رو. برای خودم که تجربه خیلی جالب و خفنی بود، به خاطر اینکه اولین بار بود که PC جمع میکردم. اصلا فکر نمیکردم بتونم انجامش بدم واقعا. و بین ویدیو قسمتی که گذاشتم روشن نمیشد، واقعا داشتم میفکرم که چرا این کارو کردم، چرا فلان شد، تا اینکه بعد پیدا کردم یه کابل خیلی ساده و ریزی و پیدا نکرده بودم وصلش کنم که اونم وصل کردیم اوکی شد خوشبختانه. همه چی خوب پیش رفت، همه صفر تا صدشو خودم انجام دادم، البته با مامانم که خیلی خیلی ازش ممنونم، به خاطر اینکه هم از 10:30 شب تا 5 صبح پا به پا موند تا اینو جمع کنیم. اولای ویدیو هم کامرامنمون بود، واسه موقعی که من آنباکس میکردم مامان داشت ویدیو میگرفت. و مهمتر از همه و ویژه ترین تشکری که ازش دارم بابت اینه که این جرأت رو بهم داد که پولمو برای چیزی که دوست دارم خرج کنم، پولی که جمع کرده بودم توی مدت، و PC بگیرم. چیزی بود که واقعا این اواخر، یعنی شاید 6-7 ماه گذشته، تمام فکرم بهش بود. حالا چه واسه یوتیوب، چه واسه بازی کردن خودم و اشغال خودم، که مامانی جرأت رو بهم داد که واسه چیزی که دوست دارم پولمو خرج کنم، که خیلی خوب بود. امیدوارم شما خوشتون اومده باشه این ویدیو. اگه دوست داشتین ویدیو رو حتما لایک کنین، با دوستاتون به اشتراک بذارین و یادتون نره برام کامنت بذارین که چه بازیایی دوست دارین، چه بازیایی رو واکتوروشو بذارم یا همون گیم پلیشو. و حتما هم به چنل یادتون باشه سابسکرایب کنین و دکمه زنگوله رو بزنین. پیس تا ویدیوی بعدی.